بسم الله الرحمن الرحیم. بینندگان و شنوندگان نهایت گرامی، خواهر برادر، السلام علیکم و رحمت الله. در این اواخر سوالات برای مرکز پیمان پرودکشن میاد که ما کدام حیوانات را نمیتونیم ذبح کنیم، یعنی کدام حیوانات که در او عیب نقص باشه. از امو سه نوع حیوان که ما در برنامه گذشته گفتیم، در امی سه حیوان کدام عیب و ضرر باشه ما نمیتونیم که او حیوانات را قربانی کنیم. ما به او میپردازیم که کدام حیوان ها هستن. اول، هر حیوانی که بیماری داشته باشه و بیماریش آشکار باشه. هر حیوانی که میبینید شما بیمار است و بیماریش دیده میشه و از او بیماری و حیوان میبینید که درست حرکت کرده نمیتونه، این حیوان درست نیست که ما او حیوان قربانی کنیم. دوم، حیوانی که کور باشه و کوریش هم آشکار باشه، این حیوان هم ما نمیتونیم که قربانی کنیم. سوم، حیوانی که لنگ باشه و لنگیش هم آشکار باشه، یعنی درست را رفته نمیتونه، درست پای و دست مانده نمیتونه، این حیوان هم نمیتونیم ما که ذبح کنیم و قربانی کنیم. دیگه، حیوانی که از شدت لاغری مغز و استخوانش پوکیده و دیگه هیچ رشد نمیکنه، این حیوان هم ما نمیتونیم که ذبح کنیم. حیوانی که مثلا حمل داشته باشه، چوچه در شکمش داشته باشه، این حیوان هم ما نمیتونیم که ذبح کنیم، از دیدگاه اسلام درست نیست. دیگه، حیوانی که شاخش مکمل شاخ داشته، شاخش مکمل از بین رفته نمیتونیم. حیوانی که گوشش زیادترین قسمت گوشش از بین رفته باشه، ما این حیوانات را نمیتونیم که ذبح کنیم. حیوانی که میبینیم که هیچ همه دندانهای سالمش ریخته از بین رفته، این حیوان هم ما نمیتونیم که ذبح کنیم. ذبح کردن این حیوان درست نیست از نگاه اسلام. اما امام شافعی رحمه الله میگه که اشکال نداره اگر حیوانی که دندانش ریخته باشه، اما دیدگاه درست دقیق همی است که این حیوان نمیشه ما به خاطر الله متعال قربانی کنیم، به خاطر که الله متعال در قرآن کریم صراحتا بیان میکنن که شما باید بهترین مالتان را به درگاه الله تقدیم کنید و بهترین مالتان را، بهترین حیوان را به خاطر قبولی نزد خداوند ذبح کنید که الله متعال را بپذیره. و همونطور که شما چیز بد را نمیخواین، چیز بد را به دیگران هم نتین. الله متعال در قرآن کریم صراحتن بیان میکنند لن تنال البر حتی تنفقوا مما تحبون، شما به بر به نیکی نمیرسین مگر در صورتی که شما آن مالی را که زیاد دوست دارین، محبوب از در نزد شما، او را انفاق کنین در راه خداوند. پس اینی حیوانات بود که اگر عیب می داشته باشه، همو سه حیوانی که گفتیم، گاو، شتر و گوسفند، که در گوسفند بزم شامل میشه، در گاو گاومیش و گوساله دو ساله هم شامل میشه و در شتر نر و مادهش هم شامل میشه. چی نر باشن چی ماده، این حیوانات تمام میتونیم ذبح کنیم، در صورتی که اینی مواردی که مورد عیب هستن و اجماع اهل علم به اینا هستن نباشن ما میتونیم ذبحش کنیم، اگر بودن برای ذبح درست نمیباشه. تا برنامه بعد و دیدار بعد، خداوند یار و مددگارتان.